میرزای شیرازی بزرگ رضوان الله علیه در قصه تنباکو یک حدث، حالا نگم بی نظیر، راستی کم نظیر در تاریخ بشریت درست کرد با یه فتوا، با تمام مقدمات و مؤخراتش. 400,000 خبرای انگلیس را از ایران بیرون کرد. اینجور که نوشتن، خیلی هم کشته داد. بخونید قصه تنباکو رو، تا کتاب ها نوشتن در تنباکو، قصه ها نوشتن. و همون وقت خود انگلیسی ها یه عده رو تشویق کرده بودن که بگن این میرزا حسن شیرازی، میرزای بزرگ، این خودش انگلیسیه. خود انگلیسی ها اینا قرار دادن که این کارو بکن. مخصوصا جوانه های غیور بخونید این تاریخ ها رو، این تاریخ ها رو بخونید، کلا سرتون نره. تبلیغات ضلالت، تبلیغات کفر که چه از کشورهای کفر غالبا جاهای دیگه نشر میشه. اقلا قاصر باشید، مقصر نباشید.